بخواید نخواید سوده میشید، اصلا راهی نداره جز سوده شدن. اون قانون طلایی همینه. سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز یک شنبه 22 فوریه 2025 هستش. میخوایم که معاملات هفته گذشته رو بررسی بکنیم، ببینیم که چیکار کردیم، چجوری رفتار کردیم، به پلنمون عمل کردیم یا نه، و اینکه یه بررسی کلی بکنیم. خدمتتون عرض شود که بعدش میخوایم که یه مقدار صحبت بکنیم راجع به پلن و احساسات و اینکه چجوری میشه که به پلنمون پایبند باشیم و حضورتون عرض شود که بهتر بتونیم که احساساتمون رو کنترل بکنیم. من میخوام راجع به مشکلاتی که خودم داشتم و تجربیاتی که به دست آوردم و دارم ازش استفاده میکنم رو با شما به اشتراک بذارم که شاید حالا شما هم به درتون بخوره این تجربیات. حضورتون عرض شود که بعدش بررسی کلی میکنیم که هفته پیش رو چه فرصت‌هایی رو داریم و بازار ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه که یه آمادگی ضمنی داشته باشیم. با من همراه باشید تا ببینیم که هفته پیش چیکار کردیم و چجوری عمل کردیم. خب خدمتون عرض شود که من اول از همه شماره حسابم رو میارم که طبق معمول یه نگاهی بهش بکنیم و ببینیم که همون حسابی هستش که من همیشه دارم روش کار میکنم، یعنی همین حساب پراپی که خدمت شما عرض شود که آخرین حساب پراپی بودش که من بازش کردم و بهتون نشون دادم که تا یه حدود ضرری هم رفتیم و برگشتیم. همون شماره حساب 293834 هست که حالا ویدیوشو میذارم روز اولی که من این حساب رو گرفتم و شروع به کار کردم. ببینید که این همون حساب هست و حساب دیگه ای نیستش. خدمتون عرض شود که هفته پیش بذارید من یه هیستوری کاملش رو بیارم. هفته پیش دوشنبه که ما خدمتتون عرض شود که معامله نگرفتیم به خاطر اینکه بانک هالیدی بود. من توی بانک هالیدی معامله نمیگیرم به خاطر اینکه حالا هم توی پلنم هست، همین که اصلا اجازه ندارم و اینکه نقدینگی کمه. به خاطر همین اصلا گنجوندمش که زمانی که حضورتون عرض شود که بانک هالیدی هست من اون روز رو معامله نمی‌کنم و تعطیل هستم. ولی خب بررسی میکنم بازار رو و میبینم که حالا چجوری حرکت کرده، نقدینگی بوده نبوده در مجموع، ولی تو پلن من نیستش که بخوام توی اون روز کار بکنم. این از روز دوشنبه. روز سه شنبه حضورتون عرض شود که من اینجا تاریخش هم هست. روز سه شنبه ما یه دونه معامله داشتیم که تیپی حدود 3 رو گرفتیم. میتونید ببینید که یه تک معامله بوده، این معامله بوده. روز چهارشنبه حضورتون عرض شود که بازم یه تک معامله بوده که اونم تیپی 2 مونو گرفتیم. روز پنجشنبه هم که 3 تا معامله داشتیم که ریسک فری شد هر 3 تاش. روز جمعه هم که اصلا من بیرون بودم و شرایط معامله کردن رو نداشتم و معامله نگرفتم چون تارگت هفتگیم هم تقریبا زدم. من تارگت هفتگیم 6 تا ریوارد مثبت هست که اگه 6 تا ریوارد مثبت رو بگیرم دیگه سعی میکنم ریسک نکنم و اون سودم رو نگه دارم که الان اینجا یه 3 تا ریوارد اینجاست، 2 تا 5 تا به 6 نرسید، ولی خب حالا چون بیرونم داشتم میرفتم جمعه دیگه ریسک نکردم دیگه، یعنی سود رو گرفته بودم دیگه، نخواستم که دچار چالش بشه حساب و حسابم رو کلا بدون ضرر این هفته رو به پایان رسوندیم خدا رو شکر. و بریم معاملات رو بررسی بکنیم. از روز خدمت شما عرض شود که سه شنبه. خب این روز دوشنبه بود که حرکت خاصی نداشت، گفتم حدود 180 پیپ 180 پیپ حدوداً که حرکت کرد که حالا چیز خاصی نبود، برای همون بانک هالیدی بود که تعطیلی بودش. اما روز خدمت شما عرض شود که سه شنبه ما نواحی رو مشخص کرده بودیم ببینیم که طبق پلنمون عمل کردیم یا نه. ما نواحی رو مشخص کردیم. خب ما طبق پلن
بازار که باز شد خیلی قدرتش زیاد بود، یعنی قبلش این کندل رو زده بود، این کندل سعودی حتی بدون شادوه. توجه بکنید، من یکم زومش هم بکنم. بله، این کندل رو زد. خدمت شما عرض شود این کندل باز شدن بازار هست که بازار تا باز شد، حالا ویدیوشو میذارم که ببینید هر روزی رو که بررسی میکنم. بازار که باز شد خیلی پرسرعت اومد بالا. من سریعا وارد معامله شدم چون سقفی که مشخص کردم شکست. طبق پلنم من باید وارد معامله میشدم و وارد شدم و خیلی سریع من اون 1 دقیقه حساب پراپم در نظر گرفتم. همون 1 دقیقه باعث شد که مثلا نزدیک تیپی 3 بتونم ببندم این معامله رو. و اینکه حضورتون عرض شود که خیلی شیک در عرض 1 دقیقه و 12 ثانیه معامله ما رو به سود رسوند و تونستیم که سودمون رو از بازار بگیریم. تو روز سه‌شنبه ما طبق پلن عمل کردیم، یعنی خیلی خوب عمل کردیم بدون اینکه بخواد احساسات دخیل بشه، بدون اینکه بخواد تعللی ایجاد بشه و خیلی قشنگ انجام دادیم کارمون رو. روز چهارشنبه خدمتتون عرض شود که ما تحلیل خوبی انجام دادیم، نواحی رو مشخص کردیم و حدوداً اینجاها بود که بازار باز شد. بازار که باز شد یه مقدار نوسان کرد، اینجا اومد پایین. پلن من به من اجازه اینو میدادش که وقتی این کف شکسته شد من وارد معامله بشم، ولی خب چون بیس کار سعودی بود، من رو تحلیلی که داشتم بیشتر روی صعود بودم و اینجا نقدینگی های خیلی مهم بود و اینجا چون احساس اینو داشتم که نقطه تصفیه حسابه، من ترجیح دادم که وارد نشم. یعنی اینجا من وایسادم، کاملا وایسادم که قیمت حرکتش رو بکنه، چون یهو خیلی پرسرعت اومد پایین. الان ویدیوشو میذارم ببینین. این بالا خیلی پرسرعت اومد پایین. اینجاها که رسید من دیدم که داره این نقدینگی رو میزنه. این نقطه‌ای که الان مشخص کردم FG رو برداشت مشخص کردم، اون روز خود چهارشنبه مشخص نکرده بودم. فقط این که اومد پایین من اینجا دیدم این FG رو تو لحظه‌ای که خدمت شما عرض شود که معامله رو گرفتم، دیدم که به این FG رسید. وقتی که رسید پرسرعت رفت بالا. من همونجا تاییدیه خودم رو گرفتم که هم بالای کفم بود، همین که نقدینگی رو زده بود. یعنی قشنگ طبق پلنم من وارد شدم و خیلی قشنگ اومد تا تیپی 2 و میتونست بالاترم بره، ولی من ریسک نکردم چون اینجا خیلی داشت نوسان میزد. نقطه تصفیه حسابم هست اینجا چون FVG داشت. من دیگه توی تیپی 2 بدون اینکه بخوام ریسک بکنم از معامله خارج شدم و بسیار زیبا تیپی 2 رو گرفتیم. یه معامله خیلی شیک و تمیز و اصلا تو همون 5 دقیقه اول کارمون رو انجام دادیم و دیگه رفتیم. ببینید یه چیزی که خیلی مهمه و خیلی برای من شیرینه و من دوستش دارم این مدل کار کردن، این که بیشتر مواقع من سریع تکلیفم مشخص میشه. این که بخوام بشینم حالا اون برسه به اون سقف و این، به خاطر همین اصلا این مدل کار رو، این مدل ترید کردن رو من انتخاب کردم. ترید کردن خب مدل های مختلفی داره. شما میتونید روزانه معامله بکنید، میتونید سوینگی معامله بکنید، میتونید اسکلپ معامله بکنید. این یه مدل از اسکلپیه که شما دقیقاً توی نقطه بیشترین حجم بازار میتونید وارد بشین. توی داو جونز و توی سهام این پوان هست که دقیقاً موقعی که بازار باز میشه نوسان شدید داره، ریسکش بسیار بالاست. اما سریع هم اگر که شما وقتی تمرین کرده باشید، وقتی استمرار داشته باشید، بهش عادت بکنید به این مدل کار کردن، سریع جوابتون رو میگیرید و میاد بیرون. من شاید مثلا توی خیلی مواقع توی 5 دقیقه اول کارم تموم میشه، اصلا کلا جمع میکنم میرم دیگه، نه احساساتم درگیره نه روانم درگیره. و من دوست دارم، میدونید به خلق و خوتون باید ببینید که چه مدل دوست دارید. بعضیا هستن مثلا دوست دارن که معاملهشون باز باشه 2 روز 3 روز، اصلا میخوان که توی 1 ساعته کار بکنن، توی 4 ساعته کار بکنن، پوزیشنشون مثلا چندین ساعت هم باز باشه واسهشون مشکل نداره. یعنی خب من با روحیاتم سازگار نیستش و این مدل ترید کردن رو دوست دارم. و شما خیلی مهمه که قلق خودتون دستتون بیاد که ببینید دوست دارید چقدر معاملاتون باز باشه، قیمت آروم حرکت کنه، مشکلی باش ندارید، یه موقع چند ساعت بمونید تو معامله مشکلی ندارید. اینا رو همه رو باید تمرین کنید، باید تست بگیرید که ببینید با کدوم راحت ترید.
با کدوم آرامش دارید. اونی که آرامش دارید، لذت میبرید ازش، با اون روش کار بکنید. این مدلی که من کار میکنم هیجانش بسیار بالاست، استرسش بسیار بالاست، ولی من دوست دارم این مدل رو و سریع جوابمو میگیرم، سریع هم ممکنه ضررمو بخورم. برای همین یه پلن بسیار محکم برای خودم درست کردم. خیلی جاها هنوزم یه موقعی ازش تخطی میکنم، یه موقعی حواسم پرت میشه، یه موقعی یه چیزایشو یادم میره اصلا لحظه و بهش عمل نمیکنم، ولی دارم تمرین میکنم و الان حدود فکر میکنم 80-85% اوکی شدم. یه 15% یه سری باگا دارم که دارم روش کار میکنم. باید به همین منوال شما هم مدل خودتون، قلق خودتون دستتون بیاد که بتونید که سریع نتیجه بگیرید دیگه. ولی در مجموع این کار، این شغلیه که باید صبر داشته باشید. هر مدلی هم بخواید کار بکنید باید استمرار داشته باشید، دنبالش نباشید که سریع بخواید انجام بدید. اون سیر تکاملی باید طی بشه. من حالا یه ویدیو هم داشتم که راجع به همین سیر تکاملی صحبت کردم که اصلاً به هیچ عنوان هیچ راه میانبری نداره و باید خیلی آروم آروم و حساب شده، برنامه ریزی شده شما پیش برید که بتونید به اون نتیجه دلخواهتون برسید. خب میریم به سراغ روز پنجشنبه و یکی از روزهایی بودش که بسیار پرچالش از لحاظ روانی خیلی با ما بازی کرد، چون معامله اولمون تا تیپی 1.5 رفت، برگشت ریسفری زد. معامله دوممون تا فکر میکنم یه پیپ مونده بود اصلا به تیپی 2 برسه، رفت دوباره برگشت ریسفری رو زد. معامله سوممون هم تا لبه تیپی 2 رفت، بازم نزد، برگشت ریسفری خورد. و من هر معامله که انجام دادم رو طبق پلنم انجام دادم. معامله اول بذار من یه ذره درستش بکنم کامل ببینیمش. بله، معامله اول رو میبینید که قیمت تا اینجا باز شد رفت بالا، این نقدینگی رو زد، این FVG و این کندل دوجی باعث شد که قیمت ریزش بخواد بکنه. من دقیقاً همینجا که من این سقف رو مشخص کرده بودم اینجا و من زیر سقف وارد معامله فروش شدم و استاپم رو این پشت گذاشتم و منتظر شدم. خیلی نوسان بالا بود، بسیار نوسان شدید بود. قیمت یه بار تا نزدیکی استاپ من اومد، دوباره برگشت پایین و تا این حدودا اومدش، تا این زیر این کف ها. من چون دیدم این کف ها رو نقدینگیش رو برداشت و داره هجوم میاره به سمت بالا، خواستم که فرصت هامو از دست ندم، ریسک فری کردم. این ریسفری باعث شد که این بیاد بالا، ریسفری منو دقیقاً بزنه. حالا ویدیوشو میذارم ببینید. دقیقاً اومد ریسفری منو زد و رفت قشنگ به تیپی حتی 3 هم رسید. اینجا میتونید ببینید دیگه من مشخص کردم، اینجا وارد شدم، تیپی 1، تیپی 2 تا تیپی 3 هم حتی رسید. حالا من تو تیپی 2 میتونستم که خارج بشم ولی ریسفری کردم اومد بالا، ریسفری موزد. اصلا هیچ مشکلی نداره، اشتباه نکردم. اصلا این کار اشتباهی نبود، چون هر لحظه ممکن بود که بیاد بالا من استاپ بخورم. ببینید من با این کار شاید یه فرصت سود رو از خودم گرفتم، ولی به خودم اجازه دادم که دوباره وارد معامله بشم. مشکلی نداره و اگر شما بتونید روانتون و حستون رو کنترل بکنید میتونید دوباره وارد معامله بشید. خلاصه که در معامله دوم حضورتون عرض شود که دیگه وایسادم، دیدم که اومد ریسفری منو زد، اومد پایین. گفتم دیگه من زیر این کف عکس العملمو نشون میدم که من این کف رو که شکست، من دوباره وارد معامله فروش شدم که قیمت اومد پایین. من این نقطه رو مشخص کرده بودم، این FVG. من فکر می‌کردم به این FVG برسه، چون هم FVG 15 دقیقه بود، هم 5 دقیقه با هم همپوشانی داشتن. نقطه خیلی مهمی بود برای من، اما من توجه به این نکردم که قبلش حضور شما عرض شود که یه گره اینجا بود. بذار من تایم 15 دقیقه شو بیارم. اینا من این FVG رو مشخص کردم که همپوشانی داشت با 5 دقیقه. اینجا یه گرهه این بالاش که این گره ها خیلی
تأثیر گذارن واقعا و میتونن تعیین کننده باشن از همونجا قیمت بره بالا. که دقیقاً قیمت اومد به همین گره، نگاه کنید اینجا بود دیگه، قیمت اومد به همین گره عکس العمل نشون داد و خیلی شیک رفت بالا. و حضورتون ارشد من بازم ریسک فری کردم چون دیدم کندل خیلی نزولی زده. اگر بخواد این کندل دوباره این همه رو بخواد بیاد بالا، قطعا دوباره میخواد بیاد یعنی بالاتر، احتمال استاپ خوردن من هست. من ریسک فری کردم و مجددا اومد ریسک فری منو تاچ کرد. خدمتتون عرض شود که تو این معامله سوم هم بالای این کف، یعنی قیمت این کندل رو ساخت، ببینید اینجا بود، قیمت این کندل سعودی قدرتمند رو ساخت. اینو که ساخت من گفتم که خب روی این کف باز میتونم یه بررسی بکنم و وارد معامله بشم. که دوباره من بالای این کف اینجا توی کندل بعدی نوسان زد، بالای کف وارد شدم و استاپم گذاشتم این زیر. میذارم ویدیوش رو ببینید و بررسی بکنید معاملات رو که این بالا دوباره قیمت صعود کرد. من تیپیمو گذاشته بودم اینجا، تارگت هم این بالا بود که قیمت تا این نزدیکیش اومد و من نرسید دوباره بهش و دوباره اومد پایین. من دیدم که دوباره داره میاد پایین، ریسک فری کردم و معاملاتم رو روز پنجشنبه اینجوری تموم کردم. کلا دیگه ذهنمون کشش رو نداشت و احساس کردم که قیمت میخواد تو این ناحیه دیگه بازی بکنه و ممکنه که هی بخواد بیاد بالا هی بخواد بیاد پایین. دیگه نخواستم که وارد معامله بشم و معاملاتم رو کلا تموم کردم که این هم برآیند همون روز پنجشنبه هستش که حالا و حدوداً 2.5% حساب رو رشد دادیم و الان در حال حاضر حساب من مبلغش این هست، الان رسیده به $5100 $102. اما بهتون گفتم که 2 معامله داشتم توی ویدیوهای هفته پیش که داشتم بررسی میکردم، خدمتتون گفتم من 2 معامله داشتم که معاملات مثلا حواسم نبود زیر 1 دقیقه شد. 2 معامله سوده داشتم که زیر 1 دقیقه شد که مجموعاً $112 حساب من رشد کرده بود که ولی خب حساب نکرد برام دیگه. یعنی من الان اینجا $5102 هست، این رو باید $112 ازش کم بکنید، اون میشه در واقع چیزی که من کار کردم. در واقع این درسته ها، ولی خب اون 1 دقیقه کار من رو خراب کرد و توی معاملات من رو اذیت میکنه واقعا. معاملات زیر 1 دقیقه رو که حساب نمیکنن. حالا من باید با اون شرکت صحبت بکنم که بگم مثلا این مدل واقعا اذیت کننده است، ولی خب در مجموع الان در حال حاضر این شکلیه و باید باش کنار بیام دیگه. خب میخوام راجع به سری تجربیات خودم صحبت بکنم باتون بابت پلنمون، احساسات و ببینیم که چیکار میشه کرد که احساساتمون کمتر دخیل بشه، منطقی تر کار بکنیم و اینکه بتونیم اون ثبات رفتاری رو پیدا بکنیم که خب از تجربیات خودم براتون میگم که حالا امیدوارم که به درتون بخوره، چون چند تا از دوستان خواسته بودن که راجع به این موضوع صحبت بکنیم. ببینید من اون زمانی که داشتم خیلی تمرین میکردم و کار میکردم خیلی دنبال پول بودم. یعنی هدفم این بود که پول در بیارم. من فقط دنبال پول بودم، همش پول رو حساب میکردم. میگفتم که خب من الان انقدر گذاشتم، انقدر باید در بیارم، انقدر در روز اینجوریه و ثبات اخلاقی نداشتم، پلن نداشتم که من اصلا باید چیکار بکنم، چی رو باید مشخص بکنم که بتونم حسابم رو رشد بدم، بتونم احساساتم رو کنترل بکنم. اینا رو خب تجربه درستی نداشتم ازش و اینا همش توی کار و توی آزمون و خطا اینا همش به دست اومد. و یکی از بزرگترین مشکلاتی که من داشتم و فهمیدم و این باگ رو سعی کردم که از خودم دور بکنم این بودش که برای پول کار نکنم. ببینید شما اگر برای پول بخواید، یعنی هدفت این باشه من فقط بخوام پول در بیارم، اون تمرکزتون فقط میره روی این که شما باید پول در بیاری، تمرکزت رو کارت نیست. ببین شما باید این کار رو درست انجام بدی. وقتی شما این کار رو درست انجام بدی پول خودش میاد.
هر کاری رو شما اصلا تو هر صنفی باشه، هر کاری بخوای بکنی، کارو که درست انجام بدی پول خودش میاد. ولی وقتی حواست به پوله، کار رو درست نمیتونی انجام بدی، تمرکزت رو کار نیست، همش دنبال این که امروز مثلا اینقدر از دست دادم، امروز اینقدر به دست آوردم. ببینید برنامه ریزی ندارید واسش. من یکی از باگ هایی که از خودم تونستم بگیرم اینه که تمام حواسم به این بودش که من پول در بیارم. نه، حواسم به این نبودش که من باید کار رو درست در بیارم. حواسم به این نبود که من باید چارت رو درست نگاه بکنم، تمرکزم رو کارم باشه، نقاطی که مهم هست رو مشخص بکنم و تمرکزم رو این باشه که اون لحظه اون معامله رو که میخوام بگیرم طبق یه سری قوانین باشه که من بتونم اون قوانین رو اجرا بکنم. همینجوری الکی وارد نباید بشم که مثلا حالا خب الان اینجا فکر میکنم که اون اوردر بلاکی که به من گفته بودن تو اون ویدیوی دیده بودم این الان اینجاست، خب من الان وارد بشم یا علی است اومدن. نه، اینجوری واقعا جواب نمیده. باید عشق داشته باشید به کار، باید تمرین بکنی و من این رو واقعا با گوشت و پوست و استخونم لمس کردم که غیر از این اصلا جواب نمیده. باید استمرار، تمرین و با عشق. یعنی اصلا دیگه اون خدمت شما عرض شود که مبلغ و پول و اینا رو همه رو بذارید کنار. شما باید یک منبع درآمد جدایی داشته باشید که فکر پول نباشید. اگر مثلا حالا بخواید از الان بخواید که هنوز به اون حد نصابی که مد نظرتون هست نرسیدید، بخواید از این راه هزینه‌های زندگیتون رو در بیارید، نمیشه واقعا. و اینکه بهتون بگم که شاید بدتر هم بشه، هرچی هم که دارید رو از دست میدید اگر بخواید اینجوری فکر بکنید. این کار آسودگی میخواد، این کار آرامش روان میخواد، این کار دیسیپلین و نظم میخواد، این کار پلن و قانون میخواد که شما طبق اون باید عمل بکنید. و یه چیزی که خیلی به من کمک کرد که به فکر پولش نباشم دیگه، یعنی حواسم به پول نباشه، این که به درصد کار بکنم. آقا مثلا من اصلا هر حسابی که دارم، حساب $100 دارم، حساب $1000 دارم، $5000، $10000، به مبلغش کار نشه باشم، به درصد کار بکنم. آقا مثلا من تو هر معامله میخوام 1% ریسک بکنم، 2% ریسک بکنم. حالا این درصد شما میتونی رو حساب $10000 بیاری، رو حساب $5000 بیاری، فرقی دیگه نمیکنه که بخوای مبلغ رو حساب بکنی. مبلغ ذهن رو اذیت میکنه، احساسات رو دخیل میکنه، نمیذاره تمرکز بکنید اون پول، چون شما دارید هی پول رو میبینید، هی حواستون به اونه که اینقدر از دست دادم، اینقدر از دست ندادم. اصلا شما نباید به پول فکر بکنید. کار رو که درست انجام بدید پول خودش میاد. این یکی از نکاتی بودش که خیلی به من کمک کرد که این مسئله رو یه ذره کنار بذارم و به درصد کار بکنم. الان هم شما ببینید من دارم میگم مثلا من توی همین حساب پراپم تو هر معامله‌ام 0.5% ریسک میکنم. تارگت هفتگی من 6 تا ریوارد مثبته. هر ریوارد من چی بود؟ 0.5%. یعنی اینکه من در هفته 3% سود بکنم میشه تارگت هفتگی من دیگه کلا معامله نمیکنم اون هفته رو. حالا ممکنه که توی 3 روز به دست بیاد، ممکنه که توی 5 روز به دست بیاد، ممکنه که اصلا به دست نیاد. این تارگتیه که من مشخص کردم. من اگر بخوام کل هفته رو سود بکنم، هفته 5 روز دیگه 5 تا 2 تا میشه 10 تا. 10 تا ریوارد مثبت میتونم بگیرم اگه هر روز سود بکنم. ولی خب من مشخص کردم که 6 تا ریوارد اگر بگیرم تارگت هم پر میشه. ممکنه تو 3 روز من 3 تا معامله خدمت شما عرض شود که سوده داشته باشم، 3 تا تیپی 2 بگیرم، تارگت هفتگیم پر شد. مثلا پنجشنبه جمعه رو دیگه اصلا معامله نمیکنم. خیلی قشنگ. وقتی شما قانون بذارید برای خودتون و عمل بکنید بهش، خودتون رو موظف کنید که عمل کنید بهش، انگار که یه چیزیه که شما باید انجام بدید، دیگه خیالتون راحته. 0.5% میخوام ریسک بکنم، این مثلا ظرفیت ذهنیتونه دیگه. میدونید شما ظرفیت ذهنی رو باید مشخص بکنی که تو هر معامله میخوای چقدر ریسک بکنی. اون خیالت رو راحت میکنه دیگه. اون درگیری ذهنی رو نداره که استرس بگیری، چیکار کنم، استاپ جابجا بکنی، نمیدونم تارگت رو جابجا بکنی، اذیت دیگه نمیشی. و شما مشخص کردی آقا من میخوام تو هر معامله 0.5%. من برای خودم همچین داستانیه. از موقعی که من مشخص کردم که به درصد و ظرفیت ذهنیم چقدر هست، دیگه میدونم چندم با خودم
توی پلنم مشخص کردم که آقا من در روز سقف ضررهام 3 تاست. من اگه 3 تا ضرر بکنم در روز کلن میبوسم میذارم کنار. حالا اون لحظه اصلا نشون بده به من که میخواد یه صعود قدرتمند بکنه، یه نزول قدرتمند، اصلا بفهمم که میخواد طلا اصلا از مانیتور بیاد بیرون، معامله نمی کنم. باید تمرین کنید که اینجوری فکر بکنید، غیر از این راهی نداره دوست من. این که مثلا میگن که بیا انقدر سود میکنی، نمیدونم 1000% با سیگنال ما سود میکنی، اینا همش توهمه. شما تا خودتونو قانونمند نکنی نمیتونی بلند مدت تو این صنف، تو این کار، تو این شغل بمونی. اصلا نمیذاره بازار بمونید شما تو بازار، توی این کار، و شما رو سریعا فیل میکنه، اصلا خارج میکنه از این بازار. برای همین باید خودتون رو قانونمند بکنید و اینکه ظرفیت ذهنیتون رو مشخص بکنید، به درصد کار بکنید که اصلا فکر پول رو نخواهید بکنید، با عشق کار بکنید، تمرین بکنید، استمرار داشته باشید با عشق. اصلا به فکر نباشید که پول دارم میدم، مثلا من اینقدرم داره میره اینقدرم، نه، سعی کنید کار رو درست انجام بدید، چارت رو درست ببینید، اون چیزهایی که یاد گرفتید رو درست انجام بدید. ببینید الان من مثلا دارم آی سی تی کار میکنم، پرایس اکشنم قاطیشه و اینا، دارم کارام میکنم. اون استراتژی، اون روش و سبک من بهتر از شما نیست، مال شما بهتر از من نیست، هیچ کس سبکش بهتر از اون یکی نیست. چیزی که تفاوت ایجاد میکنه این وسط تمرین، تکرار، استمرار توی کارتونه. شما با هر سبکی که کار بکنید اصلا فرق نمیکنه، با اندیکاتور کار بکنید، با ایچیموکو کار بکنید، با فیبوناچی کار بکنید، با هر چی که کار بکنید، به پلنی که مشخص کردید پایبند باشید، نظم داشته باشید، دیسیپلین داشته باشید، ظرفیت ذهنی، ظرفیت ریسکتون رو مشخص کرده باشید، بهش پایبند باشید، هر روز تکرارش بکنید، بخواید نخواید سوده میشید. اصلا راهی نداره جز سوده شدن. اون قانون طلایی همینه که شما استمرار داشته باشی، هر روز اونو تکرارش بکنی، ازش تخطی نکنی. مثلا 0.5% که شما گذاشتی برای ریسکت فردا نشه 1%، فردا حتی نشه 75%، نه، همون 0.5% باشه، بهش پایبند باشی، تکرارش کنی، تمرینش بکنی و ذهنیتتون رو باهاش مچ بکنید. کار سختیه، باید انجام بدید اگر میخواید تو این شغل بمونید، اگر این شغل رو دوست دارید. اگر برای پول اومدید توی این شغل، به نظر من دیر یا زود شما اصلا حذف میشید، بخواید نخواید. شما هیچ کاری رو نمیتونی وقتی دوستش نداشته باشی، فقط برای منافعت بخوای کار بکنی، توش موفق بلند مدت بشی. شاید توی برهه‌ای موفق بشید، حالا اموراتتون بگذره، ولی به مرور زمان متوجه میشید که تو اون کار موفق نیستید، چون با عشق کار نمیکنید. خیلی مهمه که شما وقتی که میخوای بیای سر کارت اون شوق داشته باشی و اون لذت رو از کارت ببری. من خودم این مشکلات رو داشتم و اینا رو دونه دونه تجربی بهش رسیدم. حالا خیلی دوستان، خیلی اساتید مثلا تو ویدیوهاشون از لحاظ روانشناسی اینا صحبت میکنن، ولی هیچ چیز مثل اون لحظه آزمون و خطایی که خودتون انجام میدید، تجربهش میکنید و درکش میکنید نیست. شاید شما 1000 تا ویدیوی روانشناسی و اینا دیده باشید، ولی اون درک خیلی مهمه. درک از چی میاد؟ از تجربه کردن. شما باید تجربه کنی، شما باید کار بکنی، خودت تمرین بکنی تا بشینه تو وجودت. اینجوری میتونید که موفق بشید. کاری که من خودم دارم همین کارو میکنم، این تجربه خودم بوده. تمام اینایی که بهتون گفتم رو خودم چالشش رو داشتم و هنوزم دارم. فکر نکنید من الان پلن برای خودم نوشتم، دارم انجام میدم و طبق پلنم میرم جلو، اما یه سری باگ ها دارم. انسانیم، احساسات داریم، تو لحظه یهو هیجانی میشیم و هیچ اشکالی نداره. از خودتون ایراد نگیرید، سرزنش نکنید، ادامه بدید. به جای سرزنش کردن بگید اشکال نداره. باورتون نمیشه من چندین بار هی سرخورده شدم، هی حساب ها رو میآوردم بالا، هی یهو مثلا تو یه روز اصلا گند میزدم بهش، ببخشید اینجوری صحبت میکنم ولی واقعا گند میزدم بهش. بعد دوباره اصلا یه غمی میشست تو وجودم، میگفتم ای بابا دوباره از اول، این همه من زحمت کشیدم. ببینید سود که میکردم ریز ریز با خیلی مشقت سودامو میآوردم بالا، توی خراب کردن
اصلا یهو مثلا یه هفته سودمو در عرض 1 ساعت اصلا خراب میکردم، داغونش میکردم، میرفت پی کارش. انقدر این اتفاق افتاد تا فهمیدم که هیچ راهی نداره جز این که من پایبند باشم. اگر پایبند نباشی موفق نمیشی. باید به اون پلن، به اون چیزی که مینویسی، اون استراتژی پایبند باشی. شما شاید بهترین استراتژی هم بنویسی ولی وقتی بهش عمل نکنی هیچ فایده ای نداره. باید تمرین کنید که عمل بکنید. فکر کنید که اصلا غیر از این نمیشه، غیر از این اصلا شما نمیتونی کار بکنی. نمیدونم، به هر نحوی به ذهنتون یاد بدید که باید این کار انجام بشه. این مدله. مثلا این سقفی که اینجاست، من با شکست این سقف موظفم که وارد معامله بشم. استاپم کجاست؟ زیر همون سقف. دیگه دست بهش نمیزنم. و توی پلنتون باید حتما بیارید که وقتی شما این سقف رو مشخص کردی، بالاش موظف هستی که وارد معامله بشی، از این بالا تا این زیر سقف یه حجمی شما باید مشخص بکنی. اینها رو باید تمرین بکنید که ببینید که اصلا فاصله اینجا چقدر هستش که من حجمم رو چقدر بذارم که بشه 0.5%. اینا نکات بسیار مهمیه که اصلا خیلی‌ها بهش اصلا عمل نمی‌کنن، اصلا محلش نمیذارن. من حالا یه ویدیوی خیلی مهم گذاشتم بابت پیپ، لات و تعیین حجم که واسهتون میذارم این بالا، حتما ببینیدش. به ریز به دیتیل من همه رو توضیح دادم که چجوری حجمتون رو محاسبه بکنید، چجوری با سرعت حجمتون رو محاسبه بکنید که تو لحظه معاملاتتون راحت باشید. اگر نیاز دارید به اون، اگر تجربه دارید که میتونید از تجربهتون استفاده بکنید، اگر نه که میتونید از این ویدیو استفاده بکنید و با آزمون و خطا و تمرین و تکرار این مسئله رو حتما انجام بدید. چون توی لحظه‌ای که شما معامله میگیرید باید اون حجمتون، اون درصد ریسکتون مشخص باشه که دچار استرس نشید، دچار چالش نشید، ذهنتون درگیر نشه، خیالتون راحت باشه که آقا من حجممو مشخص کردم، این اگر بخواد بیاد استاپ من رو بزنه، همون حجمی که من مد نظرمه کم میشه از حسابم، تموم شده رفت. بعد دیگه هیچ استرسی ندارید، یا میاد استاپتون رو میزنه یا میره به تارگتتون میرسه. و اگر اینجوری شما با نظم و دیسیپلین پیش برید قطعا سوده میشید، اصلا امکان نداره که نشید. من خودم هنوز به اون ایدئالی که مد نظرمه نرسیدم، ولی توی این برهه‌ای که دارم کار میکنم، توی این اتفاقاتی که برام افتاده، هم از اون طرفش افتاده، اتفاقات بدش افتاده، هم اتفاقات خوبش افتاده، و دیدم که غیر از این مسیر هیچ مسیر دیگه‌ای وجود نداره. هیچ چیزی نیست جز این که شما به خودتون مسلط باشید، پلنی که می‌نویسید بهش عمل بکنید، قانون بذارید، باید عمل بکنید، تمرین تکرار، تمرین تکرار. فقط با این مسئله شما به موفقیت میرسید. من دیگه نمیخوام که ویدیو زیاد طولانی بشه. این تجربیاتی بودش که من خودم داشتم. بریم خدمت شما عرض شود که چارت هفتگی رو یه نگاه بندازیم، ببینیم که اصلا چارت هفتگی چجوری حرکت کرده و ببینیم که اصلا تو چه روندی هستیم. بله، میبینید که اصلا روند کاملا روند صعودیه و این هفته با یک کندل مثبت بسته شده. درسته حالا کندل هفته پیش خدمت شما عرض شود که کندل نزولی بزرگ بوده، اما چون روند صعودی هست و این کندلی هستش که صعودی بسته شده، حتی نگاه کنید کف هفته قبل رو هم ندیده. میبینید تا نزدیکش اومد، اما حضورتون عرض شود که تا نزدیکش اومد اما برگشت بالا. میبینید و کلوزش بالای کلوز هفته پیش بوده. من احتمال اینو میدم که قیمت میخواد ادامه پیدا بکنه به سمت بالا. این سقف و کف این هفته گذشته‌ای که قیمت حرکت کرده، میبینید نتونسته بیاد به کف هفته پیش برسه و صعودی بسته شد.
درسته تو حالت رنج این کندل احتمال داره که حالا بخواد اینجا بازی بکنه، ولی احتمال به صعودش به نظر من بیشتره، چون روند کلی روند صعودی هستش. تو ماهانه که کلن صعودیه، این هم که هفتگیمون هست و کاملا صعودی. خدمت شما عرض شود که تو هفته پیش میبینید که توی این رنج گیر کرد و این FVG رو پر کرد، رسید به این پایین، ولی این نقدینگی ها رو هم بله، نقدینگی این کف رو گرفت، به این دیگه نرسید دیگه. این نقدینگی ها رو تقریبا تا یه حدودی جمع کرد و داره میره بالا. من احتمال به صعود دارم براش دیگه. کلا سهام، بیس سهام کلا صعودیه و حضورتون عرض شود که هفته پیش روی هفته جذابی میتونه باشه برامون. خب بریم ببینیم که اخبار چی داریم برای هفته پیش رو. خب خدمتون عرض شود که اینجا راجع به تعرفه هایی که ترامپ گذاشته بود، خود امریکا مشکل داره و مجلسشون مثل این که ایراد گرفته که فراتر از اون چیزی که اختیار داره رفته. حالا در مجموع این بابت تعرفه هایی که ترامپ تعیین کرده است، ما روز دوشنبه اخبار خدمت شما عرض شود خاصی نداریم، جز این که آقای والر صحبت میکنه، عضو فدرال رزرو، و اینکه روز سه‌شنبه شاخص اعتماد مصرف کننده CB رو داریم و تولید شاخص ریچموند، که حالا اخبار به اون صورت مهمی نیست. میگم من اخبارا رو فقط این که میخوام ببینم که اخبار داریم یا نه و اون عدد آخرش برام مهمه که اون عدد آخر چی میخواد بشه. این که حالا زیاد روش فوکوس داشته باشم نه، من بیشتر روی تکنیکال کار میکنم و از اینها ایده میگیرم گاهی اوقات، چون اکثر مواقع بیشتر به اشتباه میندازن آدمای اخبارها و طراحیشون اصلا بر همین مبنا هستش که شما به اشتباه بیفتی. در هر صورت روز چهارشنبه آقای ترامپ صحبت میکنه، روز پنجشنبه مدعیان بیکاری رو داریم و روز جمعه هم اخبار PPI رو داریم ماهانه که میتونه هفته خوبی باشه این هفته برامون و معاملات خوبی رو بتونیم بگیریم. باید با نظم و دیسیپلین و احترام به قانونهایی که برای خودمون گذاشتیم کار بکنیم دیگه، تا بتونیم که اون موفقیتی که مد نظرمون هست رو به دست بیاریم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. بررسی کردیم معاملات هفته گذشته رو و یه سری نکات رو راجع به پلن و احساسات و اینکه چطور میتونیم که بهتر عمل بکنیم و خودمون رو با ثبات تر بکنیم انجام دادیم و برای هفته پیش رو هم یه سری بررسی های کوچیکی انجام دادیم که ببینیم که چجوری بازار میخواد حرکت بکنه. در مجموع خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه و اینکه لطفاً این ویدیوها رو برای دوستانتون، برای کسایی که ترید میکنن بفرستین که اگه کسی نیاز داره به اینجور محتوا ازش استفاده بکنه. و شما رو تا فردا و اولین روز هفته و لایف ترید هفتمون به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.